در زیر زمین آب پایان رفته ایستاده است. این من البته این من خاطر میکند. سباعت میرزاقلова راهبری سازمان محلی آب استقلال که قبلا به حیث کاتب در اداره جماعت کار میکرد میگوید سالهای اخیر تغییر آبی اقلیم به ساحه تامین و خدمت رسانی آب تاثیر منفی رسانیده ایستاده است. 19 ما برداشته بودیم سکوژه برداریم 18 متر چقرینده بود آب. حاضر تقریبا ماه دکبر برداشتیم برداریم این آب حاضر 27 متر و 70 سانتی متر چقرینده آب است. یکمش اینکه اقلیم دیگرگون شده ایستاده است. دویمش اینکه بارش کم، هم برف کم میبارد هم باران کم میبارد. این سازمان محلی 7 سال پیش از چقری 160 متر آبی نوشاکی برآورده است. آب در دو حوض عبارت از 500 متر مکعب نگاه داشته می شود. اینجا اپراتور است که خانه اپراتوران و ما حاضر ما ایستادیم این دلی تشکیلات. از همینجا ما تقسیم میکنیم آب نوشاکی به اهالی. این دو نساز اینها آب از حوض گرفته ایستاده باشن مناره آفشور برداشته میتین. از مناره آفشور آب ما قسمت بالای دهه میتین. سیستم آب تامین کنی در دهه طبق استانداردهای بین المللی با مبلغ گذاری ساکنان و کاتبات بین الخلقی ذخیره های آب بنیاد گردیده است. سازمان محلی کوشش دارد که اهالی در تمام فصلهای سال منتظم با آب تامین باشند. اگر چراغ شتمانه تو چراغ نشود خود جاری میکنیم آب گشاده میمانیم تا کجا رود رفته میگرد. اگر آب آمده ماند با مناره آفشور خوش میکنیم و قسمتی بالای آب قشلاق به اهالی و آب چی میکنن میدهد. همین که قشلاق 24 ساعت آب کی تامین میکنه. منور حالا به لاتیتو خخروانlıkta kranı düzülge. آها نه حاضر بارمز. سباعت و کارمندانش با وجود چالش های اکولوژی همه‌روزه در روند خدمت رسانی با مشکلی های گوناگون نیز روبرو می شوند. چوچکش درست کار نکنه تو و آدم باور نکنه که چوچکش نادرست کار کرده است و فهمانده نتواند دخترها یا که و آدم فهمیدن نخواهد من جغ میزند رفته همون حالت صدمه برطرف میکنیم. هیچ چوچکش چیکارسیدن؟ Havuzun çıkarsan olsun. Havlusu da. Ne yapıyorsunuz? Çocuğun işi yaptın mı? Uçmaz. Ne kadar sarkı işleyin? Tüyor izi alakman çedirdi. Ne tür? Ne tür? Finralda vermek kabızlık istedik. 60 Buranın milyon. sürekli kalırlar ya. Sürekli kımadı. Şunu her an kaldı. Kilometraj kuzrondim. Çocuğu سخت کردیم سخت کرده 10 لیتر آب فقیره گرفته آمده سطلی گرفته آمده ماندیم یک کروک چغزنه است چوچک یک 10 لیتر پر شدنش در کار حاضر چوچکشان نقص کار کرده است 10 لیتر پر آب پر شد سطل به برای همون حاضر ما خلاص آمدیم که چوچک در حقیقت درست کار کرده ایستاده است. حسابکنک ها در بیرونی دروازه نصب شدند و بالاپیش آنها به خطری آب نوشاکی را تامین می‌کند. اهالی برای 1 متر مکعب آب 3 سامانی و 75 درم طریق نقدی و غیر نقدی مبلغ پرداخت می‌کنند. بیمالان آمده نظارتچا خانشما نباشدم آمده نظارت کرده دیده برآمدنشان ممکن است برای همون همه بیرون برآورده است. در دهه 3 حلقه آب تقسیم کنی موجود است. کارمندان تکنیکی همیشه کارشایمی حسابکنک‌های حلقه ها را نظارت می‌کنند. خدمت رسانی های وابسته به تامین آب نوشاکی رایگان می باشند. بار چین چقدر چوچکتا چینچ کوریلیک چی işləyibdim. Yaxşı işləyibdim ekan. Ehtiyot bo'ling. Ha yok. اکثری کارمندان سازمان زنان هستند که وظیفه اساسیشان کار با اهالی می باشد. پیشتر ساکنان دهه سفید تپه به آب نوشاکی دسترسی نداشتند و اساساً زنان و کودکان برای جمع کردن آب مسئول بودند. امروز این مشکلی حل شده است ولی سباعت بر این نظر است که در ساحه تامینات آب هنوز مشکلی های دیگر جای دارند. نساس‌های بی‌حد گران میباشد. خلور کنی و کمک از آب میکشیم چون متخصص نیست در ناحیه سپیتمی. امروز در دهه سفید تپه 1650 خواجگی، یک مکتب و یک باغچه کودکان با آب نوشاکی تامین شده هر خانواده در حولیش قبور آب دارد. ولی برای رسیدن به این دستاورد چندان آسان نبود.
ما کارگرها که 10 تا کارگرم که اینجا زمستان و تابستان روز و شب کار کردیم. آمده اینجا خواه رفتیم. اپراتورها های و شب میبرود. شب اینجا ایستادن در کار، آب دادن در کار قشلابه. رزروار پر کردن در کار. نوبت به نوبت آمده خواه میریم. روز به تازه میکنیم، همه جای آخر تازه میکنیم. ریشه های علف های بیگانه میچینیم. همه جای بارکه میکنیم. با وجود همه مشکلات و تلاش‌های زیاد، سباعت میرزاقلووا و سازمان محلی سیستم استواری آب تامین‌کنی را در سفید تپه بنیاد کردند. آنها منتظم اهالی را به صرفه‌کاری آب تازه نوشاکی دعوت می‌کنند. طبق معلومات سازمان ملل متحد، بیش از 40% اهالی جهان با مشکل نارسایی آب روبرو میباشند و این نشان دهنده در سالهای آینده میتواند باز هم افزایش یابد. در چنین شرایط تاجیکستان گرچند از جهت ذخیره‌های آبی کشوری بای به حساب میرود، ولی انفراساختار آبی آن به سرمایه‌گذاری نظررس نیاز دارد. بنا به اطلاع کمیته خواجگی منزلی و کمونالی تاجیکستان، حالا تنها 67% اهالی کشور به آب تازه نوشاکی دسترسی دارند. از این شماره همگی 41% ساکنان به سیستم‌های مرکزانیده شده آب تامین کنی پیوست شدند که این نشان دهنده بسیار پست می باشد.